صحبتی با مردم دارم. چه بلایی مونده که جمهوری اسلامی سر شما بیاره و اصلا به زبون نیاد؟ چه بلایی مونده که به سر شما بیاره؟ چرا ساکت نشستید؟ چرا حق دادنی نیست گرفتنیه؟ چرا حق و حقوق خودتون رو مطالبه نمی‌کنید؟ چرا قدرت اجتماعی خودتون رو دست کم گرفتید؟ یه پلیس توی امریکا یه حرکتی کرد، مردم در نشانه اعتراض به این رفتار اومدن کف خیابون، اونم نبرید سرنگونی، فقط اعتراض کردن نسبت به حق و حقوق انسانی خودشون. شما چه جنایت هایی که این جمهوری اسلامی به ایران، به مردم ایران نکرد. یک کشور ثروتمند با مردمانی فقیر نگه داشته شده. پول مردم ایران تو حساب آخوند و بچه آخوند توی اروپا و امریکا، بقیه‌اش هم صرف تروریسم بین‌المللی میشه. فلسطین به ایران چه؟ لبنان به ایران چه؟ چرا جوونای ما باید تا کمر تو سطل زباله باشن؟ حساب قضا دو تا خواسته مشخص دارم. اینکه خانواده من پیگیر وضعیت من بودن دلیلی نداره اونها رو دستگیر بکنن، بازداشت بکنن. من تعذیب خانواده من و به خصوص برادرم و انتقال زینب جلالیان از زندان قشنگ برامون به هر جایی که خودش میخواد. در پایان انتقال خودم زینب جلالیان هم در شرایط مشابه من قرار داره. اصلا شایسته نیست، پسندیده نیست که من وقتی هم اندیشه منه، هم راه منه در راه مبارزه با جمهوری اسلامی، که من بخوام که مثلا من خودم فقط منتقل بشم. نه، برای همین اعلام میکنم که اول منع تعقیب اعضای خانواده‌ام و به خصوص برادرم آزادی به قید و شرطش و انتقال زینب جلالیان از اینجا و سپس انتقال خودم. همینجا دارم اعلام میکنم به مزدورای این رژیم، از هیچ کدومتون هیچ ترس و هراسی ندارم. همینجا تو حیاط زندان فریاد میزنم من